بهت خوش گذشت؟ خیلی. یه جوری حس میکنم انگار بعد سالا دارم یه نفس راحت میکشم، بدون هیچ استرسی و هیچ نگرانی دارم زندگی رو حس میکنم. با اینکه نگرانی ها، استرس ها و پریشونی ها هستن، اما بازم تو خوشحالی گیتی. منم از همین تعجب میکنم که با این وجود خوشحالم. من فکر میکردم برای خوشحال بودن به پول و ثروت نیازه، اما امروز فهمیدم که با چند روپیم میتونی خوشحال باشی توی زندگیت. کافیه دلت شاد باشه، مگه نه؟ مسئله پول نیست گیتی، مسئله آرامش قلبی آدمه. و این آرامش قلبی خیلی چیز عجیبیه. این وقتی بخواد توی قلبت بشینه، دیگه تلاش، زحمت، همه چی براش بی‌معنیه. مردم سالها تلاش میکنن اما نمیتونن این آرامش رو به دست بیارن، ولی بعضیا مثل تو خوششانسن که اینو بدون خواستن به دست میارن. این حرفا رو از کجا یاد میگیری؟ کتابا رو ویرایش میکنم نه؟ خب دیگه از همونجا یاد میگیرم. پمپ بنزین چقدر فاصله داره؟ چرا؟ با هم قدم بزنی بهت خوش میگذره ها. فقط یه کمی دوره، باید یه 10-15 دقیقه پیاده بریم، بعدش میرسیم به پمپ بنزین. گیتی بیا پشت سرم. چیه؟ چی شده؟ چی میخوای؟ ساعت، پول، گوشی، همه چیمو بهتون میدم. زن به این خوشگلی داری و این چیزا رو به پیشنهاد میدی؟ گیتی وایسا، چرت و پرت نگو احمد. چرت و پرت باید نشون میدی. مامان همه برگاش زرد شدن. داداش این چه وضعیه؟ وای خدای من چی شده؟ داداش دست چی داداشتو بگیر شده؟ اینجا بنشونش دخترم. داداش چه اتفاقی افتاده؟ چیزی نیست، یه زخم کوچیکه. این یه زخم کوچیکه؟ نمیتونی درست راه بری، از هر طرف لباست پاره شده، بعد این یه زخم کوچیکه؟ برو برای داداشت آب بیار. تا وقتی این منحوس توی این خونه باشه این بلاها سرمون نازل میشه. یکم از خدا بترسین. مادر چتون شده؟ هرچی دلتون میخواد بهش میگین. خوبه اونم یه روز برگرده جوابتون رو بده. مادر من مادرتم، چطوری پسرمو توی این وضع ببینم و ساکت بمونم؟ برای تو همیشه مامانت بده. خیلی که کتکش نزدیم. همونجور که تو گفتی فقط یه گوشمالی بهش دادیم، ولی خب دست و پاشو نشکستیم. خوب کردی. بالاخره یکم دلم خنک شد. خودشو خیلی عاقل فکر میکرد. اون که شما دوتا رو ندید. نه صورتمون رو پوشونده بودیم. همه چیز خیلی زود اتفاق افتاد. ما هم سریع برگشتیم. باشه فعلا جفتتون بریم، بعدم میبینم. باشه.